بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد پیامتون ارسال بدارید تا در برنامه‌های بعدی ما به اون بپردازیم. در این برنامه ما سعی کردیم که سوالاتی که مربوط به حج هست و احکام حج داره بیان میکنه و سوالاتی که برای برادران و عزیزان ما پیش میاد درباره حج و احکام حج ما اینجا جمع کرده باشیم و مطرح بشه و پاسخش داده بشه تا انشاءالله مشاکلی پیش نیاد و سوالات و عزیزان رو چکار کنه پاسخ داده بشه. اولین سوالی که برنامه باش آغاز می شود انشاءالله اینه که اگر کسی نیت حج کرده باشه میفرمایند توصیه هایی که به ایشان میکنید چی هست تا اینکه حج خوب و مقبول بتونن انجام بدهند. خب مشخص دیگه، افرادی که اراده به جا آوردن این فریضه رو دارن حتما میبایست یه آمادگی رو بگیرند که خودشون رو آماده کنند برای اینکه میخوان گام بردارن در ادای فریضه ای که در عمر یک بار هست و نوشته شده ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. اینجاست که سزاوار هست که انسان حریص باشه و سعی کنه، کوشش کنه که اموری رو انجام بده که مورد رضایت خداوند عزوجل باشه و این که از ایشون پذیرفته بشه. اون چیزی که در پذیرفته شدن این اعمال اثر داره حتما بیابه و تحقیقش کنه و طبعا سوال به جاییست و این امر است مطلوب. طبعا کسی که حالا سعی و کوشش داره که و نیت، طبعا ناگفته نماند که هر مسلمانی میبایستی نیت این رو داشته باشه که بخواد این فریضه و این رکن اسلام رو به جا بیاره. این یک امر طبیعی است، حالا ولو اون کسی که هم که استطاعت نداره اما نیتش اینه که خودشو جمع و جور کنه، آماده کنه و وسایل رو جمع کنه و اموال رو همچنین به هر حال در نظر بگیره به مقداری تا اینکه خداوند براش میسر کنه و بره حج. اولا میبایستی برای کسی که قصد این امر داره خب شکر و حمد الهی رو به جا بیاره که این توفیق رو بهش داده که این عزم داشته باشه که برای این فریضه بخواد حالا حرکت کنه و گام برداره و ثانیاً سعی کنه که اموالی رو صرف کنه که و به دست بیاره که پاک و حلال و دون از شبهه باشه و اموالی که، زیرا که اموالی که از خالص نباشه یعنی حلال نباشه خداوند اون رو نمیپذیره و خداوند طبعا اون حج رو و اون عبادتی که بر اون اموال به هر حال استوار باشه خب طبیعی است که همانند اون مال پذیرفته شدنی نیست. سعی کنه اگر حق کسی داشته باشه، حق و حقوقی داشته باشه، اون رو برگردونه. طبیعی است که انسان در طول کاری که میکنه حالا شاید در اثر اشتباه و خطا و هر عوامل دیگری شاید اموالی رو، حق و حقوقی معنوی مالی هرچی باشه، حالا در به هر حال ایشون مرتکب شده باشن، سعی کنه این رو پاک کنه. حالا اگر این توانایی رو داره که اموالی باشه اون رو برگردونه، نحوه برگردونش مانعی نداره، لازم نیست که انسان اقرار کنه که چی شده و چی نشده، میبایستی اون رو برگردونه. و همچنین اگر معنوی باشه، در حق شخصیتی به هر حال تجاوز کرده و شخصیتی رو تخریب کرده، دروغی گفته باشه، خب سعی کنه این رو محو کنه، عذرخواهی کنه و حالا بره طرفش. لازم نیست که بگه من حالا پشت شما دروغ گفتم، به هر حال من هر کوتاهی که در حق شما کردم از شما خواهش دارم که برخه منو ببخشید، من قصد اراده حج دارم. و طبعا نیت داشته باشید که ثبوت داشته باشید. اگر انسان مرتکب کارهایی در حق الله شده، یعنی واجباتی رو ترک کرده، منکراتی رو خدا نخواسته انجام داده یا عادت داره، حتما سعی کنه که
اونها رو کنار بذاره و خودش رو آماده کنه برای پذیرفتن برنامه جدید، زندگی جدید و شخصیت دیگر که اثر گذاشته روش همون عبادت. و همچنین دوستان خوب رو مهیا کنه و که راهنمای خوبی باشن براش در ادای این فریضه، بدون چگونه این فریضه رو انجام بده، چگونه شروع کنه، سوالات براش پیش بیاد بتونن جوابش بدن. اینها جزء به هر حال توصیه هایی است که مقدمتا انسان میشه گفت برای فردی که حالا قصد این عبادت رو داشته باشه و بخواد انجام بده تا این که عبادتش به اون گونه‌ای که حالا ازش خواسته شده که میگم نه، اما سعی بر این باشه که چنان باشه که خواسته شده، تا اینکه دل خودش بگیم راحت باشه، این که فریضه رو به اندازه توانش سعی کرده که چنانچه سزاوار هست انجام بده. واقعا حق سزاوار است که ما اهتمام بدیم بهش، زیرا که عبادتی است که در عمر چنانچه که ذکر شد یک بار فرض شده و واجب شده. پس می ارزه که انسان این چند روز رو همچنانچه لایق و شایسته ادای آن هست انسان بجا بیاره. سوالی شده اون که میگه کسانی از منطقه ما که میرن حج، از روز اول که میرن به هر حال در همون زیر لباس احرام هستن تا روز آخر حج که حالا قربانی میکنند، در صورتی که ما میبینیم خیلی از افراد همون روز اول در زیر لباس احرام هستن و بقیه در همون لباس معمولی تا ایام شروع حج. این چگونه است؟ اگر توضیح بدید متشکرم. ببینید درسته اون چیزی که میفرمان شما مشاهده کرده باشید یا دوستان رفته باشن، تشریف برده باشن، توفیق به هر حال یافته بوده که رفتن در حج و اینو دیدن، افرادی هستن که زیر لباس احرام هستن از همون ایام که وارد مکه شدن و در همون حالت میمونن تا زمانی که حالا این فریضه رو به اتمام برسونن. و افرادی هم هستن که نه، همون عمره رو به جا میارن، روز اولی که میرسن مکه مکرمه عمره رو به جا میارن و بعد با همون لباس معمولی هستن، یعنی هیچ چیزی اون رو مانع نمیکنه از احرام کلا خارج شدن. و این برمیگرده به نوع عبادتی که انسان بخواد انجام بده، یعنی نوع حجی که میخواد انجام بده. این مینو میرسونه که عبادت حج و حج انجام دادن چند نوع هست. یا اینکه انسانی نیت به عمره میاره، عمره تنها قصد حج داره، اما وقتی احرام میخواد ببنده لبیک للعمره میگه، قصد عمره میکنه و عمرش رو به جا میاره. خب وقتی که نیت احرام آورد، احرام عمره کرد، دیگه زیر لباس احرام است، دیگه در محرم هست و چیزهایی که حرام میشه برای حج ایشون براش حرام میشه تا اینکه عمل عمره رو تمام کنه. عمل عمره معمولا همون روز اول که برسه چیزی وقت نمیگیره، به طواف هست و سعی بین صفا و مروه هست و حلق. این میدونید که در بگیم حد اکثرش 2 ساعت بیشتر طول نخواهد کشید یا اگر وقت معتدل باشه. و دیگه از لباس احرام خارج میشن و محرم نیستن و هیچ موانعی براشون وجود نداره و به این حالت میمونن تا روز 8 که دیگه نیت به حج بیارن و حج رو انجام میدن. این یک نوع هست. نوع دیگرش هست که فردی که به هر حال حالا از شهر خودش پرواز کرده، در فکر کنید اول ذوالحجه وارد مکه شده، از همون لحظه نیت به حج آورده، یعنی تکبیر، یعنی لبیک گفته. برای چی؟ برای حج، نه برای عمره. خب پس همینجا الان دیگه که وقتی احرام به حج آورد، دیگه میبایست اعمال حج تموم کنه تا از این احرام خارج بشه. و اعمال حج میدونید که از روز 8 ما شروع میکنیم، یعنی شروع میشه دیگه برامون، که اصلش روز 9 هست و 10 که کار رو تقریبا به اتمام خواهند رسوند. اینجاست که تا اون روز میبایست چیه؟ زیر لباس احرام باشه. خب دیگه هر چیزی براش حرام است. لباس پوشیدن براش حرام است، عطر زدن حرام است، زن براش حرام هست، صید کردن حرام است و به هر حال میبایست خیلی مواظب باشه دیگه. درسته؟ مو کوتاه کردن، همه اینا براش حرام هست تا اینکه چی؟ تا اینکه اعمال حج رو به پایان برسونه. اون چیزی که شما الان مشاهده فرمودید و مشاهده کردید.
و نوع دیگر هم از شبیه این هست، یعنی یک قران بهش میگن حج، یعنی عمره با حج حالا با هم نیت میکنه. به هر حال صورتش هم به همین صورت هست که خدمتتون عرض شد که همون از زمان لبیک گفتن در لباس احرام هست تا اینکه اعمال حج رو تمام کنه روز دهم مثلا. خب این برمیگرده پس به نوع عبادتی که اختیار میکنه و طبعا انسان سعی کنه که برای خودش آسان بگیره. رسول الله صلی الله علیه و آله توصیه کرده که افرادی که با ما حسن هدی رو نیاوردن حتما تمتع کنن، اسمش تمتع هست و فکر کنم این اصطلاح بیشتر به گوش همه خورده از حج قران و حج افراد و اینها که تمتع معمولا از ایران خودمون و اکثر کشورها معمولا این رو به صورت تمتع انجام میدن. تمتع همینه که انسان عمره میاره و بعد از عمره آزاد هست و هیچ ممنوعیتی براش نیست و میتونه عطر بزنه، آتکلان بزنه، لباس بپوشه و مسائل دیگه. علی کل حال تا اینکه اعمال حج رو زمان حج برسه و بخواد اعمال حج شروع کنه و زیر لباس احرام بره که دیگه براش این سه نوع هست و اون چیزی که شما مشاهده فرمودید همون قران هست و اون چیزی که علما و فقها و مجتهدین به هر حال مذاهب ها ترجیح دادن و به نام توصیه‌ای که رسول الله صلی الله علیه و آله فرمودن و امر کردن برای اصحاب این که تمتع چیه اولاتر و بهتر هست، زیرا که انسان در حرمت واقع نخواهد شد، انسان مرتکب خطا نخواهد شد که بخاطر فدیه بده. اینجاست که برای اینکه این خطاها سر نزنه گفتن که بهتر هست که تمتع انجام داده بشه و طبعا این قربانی داره، زیرا که حالا در طول تفسیرش بعدها اگر اومد ان شاءالله خواهیم پرداخت. دیگه که در سال بعدی ما این که اگر کسی در هواپیما باشه هنگام به هر حال عبور از میقات یا اعلام کردن در هواپیما ایشون متوجه نشن و یا خواب باشن تا اینکه برسه به حالا به جده و اینها، حالا باید چیکار کنه؟ از همونجا میقات میاره؟ نخیر، اصل اینه که انسان از هر منطقه‌ای که داره حرکت میکنه به موازای میقات اونجا که برسه از همونجا میقات شهر خودش چیکار کنه؟ احرامو ببنده و هن لهن ولمن اتى علیهن، یعنی اون میقات ها برای اون افرادی است که از اون منطقه میان و همچنین کسانی که باز از اون منطقه گذر میکنن از همونجا میبایستی میقات از همون میقات میبایستی کار کنن؟ احرام ببندن، نیت به عمره بیارن یا نیت به حج بیارن، دیگه نباید از اونجا بگذره. این اگر یعنی واجب هست که این کار رو انجام بدن، از میقات احرام بیارن. اگر گذشت تجاوز کردن حالا دو حالت داره، یا اینکه برمیگردن به میقات و از همونجا احرام میبنده و میاد برای انجام حالا اعمال عمره. اگر این کار کنه خب هیچ مشکلی نیست، هیچ چیزی هم بر اون مترتب نمیشه و عمره اون هم درست هست. اگر که حالا نمیتونه، با کاروان هست و به هر حال ایشون جایی بلد نیستن، متوجه نیستن یا نمیدونن، میخواد از همونجا عمره بیاره و زیر لباس احرام بره، مانعی نداره، میتونه از همونجا انجام بده. اما یک قربانی به خاطر این که یک فرض رو از دست داده، خب میبایستی چی کار کنه؟ قربانی بده، یعنی ذبح کنه، یک حیوانی رو سر ببره تا اینکه اون حالا خطایی که کرده جبران میشه. سوال بعدی ما این که اگر کسی نفهمه و شروع کنه به طواف، ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه‌مون انشاءالله سوالات جدید رو مطرح خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم، برمیگردیم به سوالاتی که وجود داره. اولین باز سوالی که ما نیمش رو خوندیم که میان برنامه به هر حال مزاحم ما شد، باید ببخشید، و اینکه اگر کسی شروع کنه در طواف، میگه که اما نفهمه بدایتش رو از حجر اسماعیل شروع کنه یا از مقام ابراهیم مثلا، فرق نمیکنه، میگه از اونجا شروع کنه و به همونجا هم پایان بده. آیا این طواف ایشون درست هست یا نه؟ ببینید عبادت ها معمولا یا اینکه میقات زمانی دارند یا میقات مکانی.
یعنی بدایت و نهایتی دارند که شریعت بدایت و نهایت اون رو معین کرده. نماز ظهر رو در نظر بگیرید، هر زمانی نمیشه نماز ظهر خوند مگر اینکه حالا بگیم اول وقت ظهر شروع شده باشه با کج شدن خورشید به طرف غرب. حالا این اول وقت ظهر میشه، قبل از اون چیه؟ اصلا قبول نیست کسی بخونه. و همچنین بعد از انتهای وقت ظهر که اول وقت عصر هست هم باز زمان از ظهر گذشته و ظهر قبول است. ماه رمضان رو در نظر بگیرید، با رؤیت هلال ماه رمضان شروع میشه، اما قبل از اون چیه؟ طبعا رمضان نیست و روزه اون به عنوان رمضان پذیرفته شدنی نیست. حالا در طواف هم همینطور بدایتی داره و نهایتی داره. بدایت طواف، شروع طواف از حجر الاسود هست. انسان حجر الاسود رو مقابل خودش یا این که قبل از به حجر الاسود برسه سعی بکنه که جلو خودش قرار بده، از همونجا چیکار میکنه؟ شروع میکنه. این میشه بدایت طواف. حال اگر کسی از بعد از اون شروع کنه که مقام ابراهیم باشه یا حجر اسماعیل باشه و بخواد از اونجا طواف شروع کنه، از همون جایی که شروع کرده تا اینکه برسه به حجر، تا اینکه برسه به حجر الاسود، طبعا این عمل اضافی است که قبول نمیشه، زیرا که از محلی که شریعت معین کرده بدایت اون شروع نشده. پس طبعا این قبول نمیشه. حالا از همونجا که شروع میشه، از همون حجر که به هر حال حالا لمس میکنه، اشاره میکنه، شروع میکنه طواف، از همونجا این دور اول براش به حساب میاد. حالا بدایت دور اول هست. وقتی برسید به اون مکانی که شروع کرده، از نظر خودش دور دوم شروع میشه، اما حقیقتا و شرعا دور اول هنوز تمام نشده تا اینکه بر بگرده به حجر الاسود و این ادامه پیدا میکنه. به این صورت هست و وقتی که به حساب خودش هفتم هست به حجر اسماعیل که برسه، طبعا از نظر شریعت چیه؟ ششمه، میبایستی کامل کنه و برسه به حجر الاسود تا اینکه هفتاش کامل بشه. پس اون حرکت اولش پذیرفتنی نیست، پذیرفته نمیشه و حتما میبایستی اضافی انجام بده. حال فکر کنید که کسی نفهمیده این کار رو کرده، حالا میشه چی کار کرد؟ بگیم که اگر بهش گفتن و متوجه شده و الان طولانی نشده، یا داره سعی میکنه بین صفا و مروه که بهش گفتن، یا اینکه داره نماز سنت طواف میخونه بهش گفتن، از همونجا برمیگرده. خب از حالا اگر داره نمازشو میخونه، نماز سنتشو خوند، برمیگرده یه دور دیگه میزنه تا اینکه کامل شده باشه و بعد میره باز نمازشو میخونه، آب زمزم مینوشه و بعد میره سعی میکنه. و همچنین اگر در سعی باشه، از سعی برمیگرده میره طوافشو کامل میکنه. سعیش هم چیه؟ قابل قبول نیست، زیرا که بعد از طواف کامل صورت نگرفته، انجام داده نشده. میبایستی حتما سعی بعد از طواف کامل باشه. پس بعد میگرده به طوافش، حتی اگر رفته باشه منزلش، اگر رفته باشه حالا حلق بکنه یا حلق کرده، سرشو تراشیده یا کوتاه کرده، اونجا بهش گفتن حتما میبایستی برگرده و از نو طواف کنه، مثل که زیر لباس احرام است دیگه. طواف از نو کنه، یعنی همون باز سعی بین صفا و مروه انجام بده و بازم چیکار کنه؟ حلق کنه. آیا نسبت به حلقی کرده قبلا و حالا گناه داره، فدیه‌ای داره یا نداره؟ علما بر این هستن و به هر حال مجتهدین فقهای ما بر این هم که از اونجایی که نفهمیده و نمیدونسته این کار رو به هر حال حکمش و جریمه‌ش اینا، پس هیچ چیز بر اون مترتب نمیشه، گناهی هم نداره. اما در بعضی از مذاهب‌های اسلامی اینه که گناه نداره اما فدیه‌ای داره، زیر که لباس احرام بودی چیکار کرده؟ تراشیده، سرشو تراشیده. حالا این بدونه یا ندونه به هر حال میبایستی یاد میگرفت، یعنی که میبایستی میدونه که حلق کردن درست نیست و میبایستی چیکار کنه؟ یک فدیه بده. اما قول میتونیم بگیم که حقیقتا اون چیزی که بیشتر شاید مورد قبول باشه اینه که ایشون جاهل هستن، نمیدونن، اصلا نمیدونستن که حالا فکر میکرده که عبادتش تمام هست، کامل شده. اینجاست که انشالله امیدوارم چیزی بر اون مترتب نشه. اگر داشته باشه و وضعش خوب باشه، خب بتونه قربانی کنه، فبه و نعمه، چه بهتر، خروج از خلاف هست. اگر نداشته باشه، اوضاع خوبی نداره، اوضاع مالش خوب نیست، خب انشالله که امیدوارم خداوند اون رو ببخشه و فدیه‌ای هم براش مترتب نمیشه و نخواهد شد.
دوستان حتما حریص باشن، افرادی که این توفیق مییابن، خداوند بهشون توفیق عنایت میفرماید و حج رو یا عمره رو میخوان انجام بدن، حتما میبایستی مطالعه داشته باشن این عمره، این طواف، احرام از کجا شروع کنن، چگونه شروع کنن، چه اعمالی رو باید انجام بدن، چه اعمالی رو نبایست انجام بدن، طواف رو چگونه از کجا شروع کنن، چه حالا دعاهایی است بخونیم نخونیم. دعای مختصی نیست، وجود نداره، خب اما دعا وجود داره. زمان عبادت است، انسان به جای اینکه حالا شلوغ کنه یا اینکه حالا تلفن رو صحبت کنه یا اینکه بخواد حالا این ویدیویی رو مشاهده کنه، نه، بهتره که انسان با خدای خودش راز و نیاز کنه و با الله نیایش کنه و دعاهایی کنه. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. سیما خصوصا بین رکنین، رکن یمانی و رکن حجر الاسود، این دعا رو زیاد بخونه. حالا به هر حال هر راز و نیازی که داره به خدا خودش همونجا مطرح کنه، زیرا که در حال عبادت هست و در مکان مقدس هست و در زمان بسیار پربرکت. ببینید خصوصا دهه والفجر و لیال عشر دیگه، دهه ذوالحج و همچنین در مکان مقدس همون مسجد الحرام و در حالت طواف که تحیه مسجد الحرام هست داره این کار انجام. پس جا داره که انسان لحظه هم غافل نشه و خودش رو مشغول دعا و عبادت و نیایش کنه و از خیرات از خداوند بخواد. بله، آیا می شود صفا مروه رو که انجام بده بعد طواف کنه؟ نه، عرض شد که هیچ صفا مروه نداریم که قبل از طواف باشه. هر صفا مروه‌ای که باشه بعد از طواف است. یک تذکری هم داده بشه که ما طواف داریم، طواف بدون واجب، طواف بدون قدوم، طواف تطوع، یعنی طوافی که الان شما نشستید به هر حال بعد از نماز عشا در صحن مسجد الحرام نشستید، خب دوست دارید طواف کنید، خب میرید طواف میکنید. اما این وارد هست و وجود داره. اما طواف یا سعی بین صفا و مروه وجود نداره، بلکه اون عبادتی است که مترتب هست بر یک واجبی مثل طواف عمره یا طواف افاضه که سعی عبادتی است که مرتبط هست به طواف. پس به تنهایی عبادت تنهایی نیست، به صفا بین صفا و مروه رفتن و اومدن، اما طواف هست. پس هیچ طوافی، هیچ سعی وجود نداره بدون طواف. و اینکه کسی طواف سنت کنه باید سعی کنه، نه خیر، طواف تنهایی هست و بعد از طواف که انجام داده شد حالا میرن که آب زمزم می نوشید و به هر حال دو رکعت طواف می خونید. آیا طواف عدد در شرط هست؟ بله، جمهور علما برای اینن که طواف 7 باره. طواف کردن 7 بار، 7 بار دور زدن دور کعبه مشرفه و معظمه هست که این عبادت هست. اما اینکه کسی بخواد 2 دور بزنه بعد بره، جمهور علما این رو ممنوع کردن. این عبادت ناقصی هست. ببینید شما میخواید نماز تطوع رو بخونید، خب 2 رکعت هست دیگه، بجز نماز وتر که آخر نماز هست در هر روز یا در هر 24 ساعت بگیم که اون تک هست. اما و این خودش اصله، این یک شریعته، خودش عبادته. اما اینکه طواف 2 دور باشه، 2 شوط باشه یا 3 تا باشه، 3 دور باشه، نه، چنین چیزی گفتن وارد نشده، بلکه 7 بار به عنوان عبادت هست. باز سوال است در حول حوش طواف هست که اگر حالا افرادی که بیمار هستن، پیر هستن، پادردهایی دارن، نمیتونن حالا 7 بار بگردن، اگر در وسط اینها دور 3 بار طواف کرده خسته شد بخواد بنشینه، بخواد یکم استراحت کنه، آیا حق داره یا حق نداره، میتونه یا نمیتونه؟ میگم بله میتونه، لحظاتی رو به هر حال بگذرونه، راحت کنه تا اینکه بعد بخواد حالا عبادتش رو ادامه بده. و هرچند که موالات گفتن شرط هست و لازم هست و واجب دونستن در طواف واجب، موارد یعنی پی در پی، یعنی دورها و شوطها رو پشت سر هم باشه، نه اینکه کسی حالا 2 شوط انجام بده بعد بره به هر حال دنبال کارش چیزی بخواد بخره برگرده 3 تا دیگه بعد انجام بده، نه، چون چیزی وارد نیست. اما کسی بخواد حالا خسته شده و
نمیتونه به هر حال بقیه رو به جا بیاره، اینکه کم استراحت کنه مانی نداره، میتونه استراحت کنه و بقیه رو به جا بیاره. اما یه چیزی که نیاز هست که توجه داشته باشیم این که طبعا انسان نیت خروج از طواف نمیکنه و اگر نیت خروج از طواف کنه میبایست از همونجا که حالا خارج شده یا از همون سعی کنه که از حجر الاسود از همونجا به هر حال اون قسمت ها بشین استراحت کنه و از همونجا شروع کنه. اینطور نباشه که حالا شما از حجر الاسود خارج شدید بعد بخواید از حجر شروع کنید، میدونید که قسمتی دیگه بدون طواف حرکت کردین، بدون نیت طواف، و این صحیح نیست و این درست نیست. خوردن یعنی نوشیدن آب زمزم در هنگام طواف جایز هست، مشکلی نیست. ببین عبادتی است که انسان میتونه آب زمزم بخوره، میتونه صحبت کنه، میتونه دعا کنه، حرکت هم داره انجام میده و در حال عبادت هم هست. این سوالی که مطرح شده آیا صفا و مروه، گفتن که خیلی افراد هستن که از صفا شروع میکنن و به صفا برمیگردن، میگن که این یک بار. آیا این صحیح است؟ نه خیر، چون چیزی نیست. اون چیزی که وارد شده، اون چیزی که هست، از صفا رفتن به مروه این یک بار حساب شده و از مروه برگشتن به صفا 2 بار هست. اینطور نیست که همانند طواف کعبه و بیت الله الحرام بخواد بگیم که یک دور کامل زدن یک شوط به حساب میاد. نه خیر، در حرکت یا در سعی بین صفا و مروه از رفتن صفا به مروه این یک بار و برگشتنش به صفا این 2 بار حساب میشه. اینجاست که علما بگن از صفا شروع میکنه و به مروه چیه؟ انتها پیدا میکنه و این طواف میشه سعی بین صفا و مروه. اگر کسی نتونه حجر الاسود رو ببوسه، آیا ثواب حج عمره اون کاسته میشه؟ ببینید ثواب زمان کم میشه که انسان یک کاری رو که فضیلت داره انجام نده، تعمداً انجام نده. یعنی میتونه انجام بده، انجام نده. اما کسی که میخواد انجام بده سعی میکنه و کوشش هم میکنه، اما موانعی ایجاد میشه که براش میسور نمیشه که این کار رو انجام بده. مثلا حجر الاسود رو بوسیدن و گرفتنش شاید در این ایام یا در ایامی که ازدحام هست و حجاج و معتمرین زیاد هستن خب نشه، و اگر بخواد این کار رو بکنه مزاحمت های ایجاد میکنه و مشکلاتی رو برای دیگران ایجاد میکنه. شاید خودش بتونه برسونه، اما میبینید که خیلی افرادها رو کنار زده، خیلی افرادها رو شاید بهشون فشار آورده و مسئله دیگه. اینجاست که اولویت در اینه که این کار رو نکنه و حجر الاسود رو نبوسه و از ثوابش هم کم نخواهد شد. ظاهراً یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مبحث رو ادامه خواهیم داد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم که با ما هستید و اعمال حج و عمره رو داریم دنبال میکنیم. عرض شد که بوسیدن حجر الاسود جز سنت هاست و مستحبات هست، واجبات و رکن اصلا نیست، نه در عمره و نه در حج. پس این عمل سبب فزونی اجر و ثواب هست. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میفرماید که خطاب میکنه به حجر الاسود، میگه که من میدونم که شما سنگی بیشتر نیستید، نه نفع میرسونید و نه ضرر. اگر نه این که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو دیده بودم شما رو میبوسید، شما رو نمیبوسیدم. بیانگر این که انسان میبایستی عبادتش رو برای خداوند عزوجل باشه، یعنی خواسته هاش، امیدش، توقعش، همه اینها از کی باشه؟ از خالق کون باشه، از الله متعال باشه. ما رو به حجر الاسود نمی کنیم که ازش بخوایم که شما به ما چیزی بدید، یا اینکه کعبه شما رو به ما چیزی بدید، یا به هر وسیله دیگری. نه، اینها وسایلی هستند که ما عبادت خداوند رو انجام میدیم با این وسایلی که وجود داره که خود شرع اون رو معین کرده. این من درآوردی نیست. آخه ببین شریعت گفته که طواف کنید دور خونه، من براتون اجر میدم. خب مینویسم براتون، خب تموم شد دیگه. و این عبادت من درآوردی نیست، بلکه عبادتی است که مشروع هست. خداوند اون رو این را چی برای من و شما لازم و واجب یا مستحب گردان، یعنی احکام شرع براش مترتب هست. اینجاست که
سزاواره که انسان اولویت ها رو در کنار هم بذاره. اولویت اینه که شما از دور تا دور اشاره کنید، زیرا که مزاحمت ایجاد میشه یا مشاکلات، خصوصا برای زنها که جدا میبایستی به هر حال از نزدیک شدن به حالا کعبه در این ایام، در ایامی که شلوغ هست، دوری کنند، زیرا که میدونید که به هر حال اختلاطاتی که وجود داره، فشارهایی که میاد، حجاب ها که معمولا به هر حال اونجا دیگه رعایت نمیشه، غصبا اصلا دست شما نیست. اینجاست که بهتر و اولاتره که انسان خودش رو حفظ کنه و مراعات کنه. اینطور نباشه که شما بخواید یک مستحبی رو انجام بدید، یک واجبی رو زیر پا بذارید. خب این کار صحیح نیست و کار درست نیست و عقلا این کار رو نمی کنند. میگه که اگر خیلی زحمت نباشه، به صورت خلاصه اعمال عمره رو برامون توضیح بدید، ممنون میشم. اعمال عمره این چند چیز نیست. یک، احرام با آوردن هست که چنانچه در مباحث قبلی صحبت شد، از میقات هست. از میقات انسان احرام میبنده، لباس احرام میشه و این جزء ارکان به هر حال که به حساب میاد. ببین هر عبادتی رکن داره و واجبات داره و مستحبات داره. ارکانش اینه که اون عبادت پذیرفتنی نیست مگر این که اون افعال انجام بدین. این رکنه، یعنی بدون اون قبول نمیشه. مثل نیت آوردن برای نماز و همچنین نیت آوردن یا احرام آوردن برای چی؟ برای عمره و برای حج. اینها از رکن هست. حالا این ادامه پیدا میکنه. طواف هست. طواف هم جزء ارکان هست، اینجا ارکان عمره هست و میبایستی، یعنی عمره بدون طواف اصلا پذیرفتنیش نیست، یعنی که تمام نخواهد شد. و همچنین سعی است بین صفا و مروه باز که لازم هست و الا عمره به جا نمیاد. و باز حلق هست و تقصیر، یا اینکه بگیم تراشیدن سر و یا کوتاه کردن موی سر، این هم که مکمل به هر حال این هست و عمل پایانی این عبادت هست که خیلی بعضی از علما اون رو واجب و بعضی از علما اون رو به عنوان رکن بیان کردن. گفتن زیرا که این عبادت پایان نمییابد مگر با فعل، مگر با این فعل، مگر اینکه این رکن رو انجام بدید. ببینید این عمره هست، اعمال عمره، و همچنین برای اعمال حج هم این چیزایی وجود داره که انشالله درش صحبت خواهیم کرد. اون چیزی که خیلی میبایستی شما شدیداً به هر حال مواظب باشین در زمانی که در لباس احرام هستین. خب لباس نباید بپوشین، یعنی مثلا جوراب نپوشین، کلاه سر خودتون نذارین، نه کلاهی که در تعامل هستا، یعنی پوشیدن کلاه برای حال دفاع از آفتاب. لباس از لباسایی که حالا دوخته شده برای پوشیدن اینها، حالا هر چی میخواد باشه، لباسای زیر باشه، لباسای حالا بیرونی باشه، همه اینا چیه؟ ممنوع هست. زنان همچنین دستکش به دست کردن براشون ممنوع هست، پوشیدن صورتاشون براشون ممنوع هست، اما لباسی دیگه براشون آزاده. اینطور هم است که خانم ها حتما رنگ مختصی داشته باشن، حتما رنگ سبز باشه یا رنگ سفید باشه یا رنگ سیاه باشه، نه خیر، هر لباسی عادی باشه، هر لباسی بخواد باشه که اون را بپوشاند مانعی نداره و صحیح هست و مختص نیست که رنگ خاصی مختص عمره باشه یا رنگ خاصی مختص حج باشه، نه، چنین چیزی نیست. و اگر کسی بخواد این رو الزام کنه داره اشتباه میکنه. و همچنین در لباس احرام که هستید از به کار بردن بوی خوش طبعا باید بپرهیزید، حرام هست و جایز نیست، خصوصا افرادهایی که شاید ناآگاهانه در زیر لباس احرام که هستن، حالا در محلاتی که اطراف حرم هست، حالا بخون اونجا برای خریدن عطر برن و اونجا به هر حال امتحان میخوان بکنن که این بوش چطور هست یا چطور است. اینا همه ممنوعه برای یک کسی که در زیر لباس احرام باشه، کسی که عبادتش هنوز تموم نشده، عبادت عمره اون یا حجش تموم نشده، حق نداره این کارها رو بکنه. همچنین حالا صید کردن و ذبح کردن و عقد کردن، نه ذبح کردن البته، صید کردن و کمک کردن به صید و عقد کردن و اینا، خواستگاری کردن، همه اینا چیه؟ در اون ایام ممنوع هست. آیا شانه کردن سر و اینها در ایام حج یا عمره
میگه که جایز هست. ببینید جایز هست، ولیکن اون چیزی که بیشتر مرغوب هست در این ایام، در ایام حج خصوصا، اشعث اغبر گفتن. یعنی این که انسان مانند یک مسافری که حالا گرد گرفته و شوریده هست، اینا میبایستی به این حالت باشه، یعنی به اطراف خودش به هر حال و به خودش نمیپردازه، خودش رو زینت بده. ببینید عطر به کار بردن ممنوع هست و به هر حال لباس دوخته و مرتب و اینا پوشیدن ممنوع هست. همین اون چیزی که به هر حال تجملات هست برای انسان چیه؟ ممنوع هست. پس همچنین حالا شانه زدن و یا روغن زدن و این مسائلات چیه؟ ممنوع هست. انسان میبایستی یک حالت اشعث و اغبر باشه، یعنی کسی که مانند از راه رسیده و گرد و غبار روش نشسته و به این صورت. ناخن کوتاه کردن ممنوع هست، تراشیدن به هر حال، حالا کوتاه کردن موها هر جا باشه طبعا ممنوع هست. همینا جزء محرمات احرام هست که انسان میبایستی مراعات کنه. و یه سوالی که درباره حج اومده و از ما پرسیده شده، میگن که آیا در حج در منا خوابیدن، در منا و غیره، ببخشید، آیا گفتن در حج در منا و غیره نماز وتر بایستی خوند یا نه؟ خب سوال به این صورت نوشته شده، در منا نوشته، فکر کنم که حالا میخواد از اعمال منا بپرسه. نماز وتر ببینید در احادیث اومده که رسول الله صلی الله علیه و نماز وتر رو زیاد ازش مواظبت میکرد، زیاد مواظب نماز وتر بود که نماز وتر رو بخونه. و چه در احادیثی است که چه در حالا در سفر و چه در غیر از سفر نماز وترش رو سعی میکنه که میکرده که بخونه. و احادیثی که اومده عموما هست و دلالت بر خوندنش داره که انسان نماز وتر رو بخونه. پس علما بهتر دونستن که نماز وتر رو حتی در سفر عمره هم که باشه چیکار کنه؟ نماز وترش رو بخونه و از دست نده اجر ثوابش. اگر کسی در روز اول حج، روزی که مردم میرن به حج به صحرای منا، نتونه حضور پیدا کنه، حکم حج اون چیست؟ معنی نداره. روز اول حج، نه روز یکم ذوالحجه، روز اول حج یعنی روز 8 ذوالحجه که مردم به هر حال احرام به حج میارن و میرن به صحرای منا که برای فردا که رکن عظیم حج به هر حال صورت میپذیره و صورت خواهد پذیرفت، یعنی حضور در صحرای عرفات، این راه رو بر خودشون نزدیک کرده باشن. و حالا روز 8 میرن در منا سکونت میگیرن و شب در منا میمونند، اعمال خاصی انجام نمیدن اونجا، فقط به هر حال خب از حالا جدیدن که خداوند میسر کرده و نعمتش بر ما فراوان اینجاست که قدیما از اونجا آب میگرفتن برای خب رفتن به عرفه، برای برگشتن به رفتن سر مزدلفه، برای بازگشتن برای 2 روز آب جمع میکردن میگرفتن با خودشون با شتر اینا و خودشون آماده میکردن. اما امروزا که الحمدلله همه چیز متوفر و همه چیز مهیا و ما از این مسائل هیچ اطلاعی نداریم حقیقتا. اینجاست که روز 8 روز یعنی مقدمه اون فعل و این عبادت هست و واجب نیست، بلکه سنت هست، مستحب هست که انسان در اونجا حضور پیدا کنه و شب بخوابه تا اینکه فرداش حرکت کنه برای عرفات. اما کسی اگه حضور پیدا نکنه، بگیم که اگر نرسیده، سفر هست، هنوز موفق نشده برسه، خب گناهی نداره و خلافی نکرده، به هر حال حالا توفیق پیدا نکرده، از رو ثوابش کم شده از در اینجا، حالا علی حسب نیتش که خداوند آگاهتر از همه به نیت ها. اما اگر کسانی هستن در مکه هستن برای حجم رفتن اما سهل انگاری دارن میکنن و نمیرن، حضور پیدا نمیکنن در منا، به این قصد که حالا میدونن چون واجب نیست دیگه میخوان، حالا نمیگم مطلب نمیکنم که میخواد از خودشون نشون بدن، نه خیر، اما به هر حال سهل انگاری دارن میکنن، فکر کنن که اگر در زیر لباس احرام بشن شاید خطایی سر بزنه ازشون و اینا، میخوان این کارو نکنن. این خلاف
عمل شریعت هست، خلاف سنت، خلاف مستحبات رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور داده که مردم این روز حرکت کنن و اعلام به هر حال تلبیه بگن و اعلام آماده و ورود در اعمال حج بشن. حالا کسانی بیان مخالفت کنن، این عمل سزاوار و شایسته نیست که افرادهایی باشن و آمادگی هم داشته باشن اما این کارو نکنن. سنت اینه که قبل از زوال میبایستی برن و نماز ظهر و عصر در منا به صورت قصر اما بدون جمع میخونن، یعنی هر نمازی در وقت خودش میخونن. نماز مغرب همچنین میخونن و نماز عشا باز 2 رکعت میخونن در منا و شب همونجا به سر میبرن و احکام به هر حال وقوف به عرفه اونجا به هر حال علما و مشایخی که وجود دارن هستن با کاروانها بیان میکنن و صحبت میکنن، مردم را راهنمایی میکنن که چه کارهایی کنن چه کارهایی نکنن این مسائل ها. و این سنت و مستحب هست. اینکه افرادایی بخوان این کار رو انجام ندن کاملا اشتباس و کار صحیحی نیست. این سوال جالبی است که میگه من مبلغ جمع کردم برای اینکه برای خرید مسکن خانه و اینها و هنوز کامل نشده و حج هم انجام ندادم و خیلی افراد من گفتن حج براتون واجبه قبل از خانه خریدن، حکم چیست؟ ببینید حج واجب هست، ولله علی الناس حج البیت، اما مقید میفرماید که من استطاع الیه سبیلا، کسی که استطاعت پیدا کنه. این استطاعت طبعا زیر مجموعه‌ای داره و من جمله زیاد داشتن یا اضافی آوردن از حوائج اصلی، از اون چیزی که نیازهای ضروری داره و خانه از نیازهای اصلی است. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده، در این مطلب نمیتونیم بیشتر از این توضیح بدیم، اما اگه خدا توفیق داد در برنامه‌های بعدی بیشتر توضیح خواهیم داد. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.